پناه میبریم به خداوند از شر ابلیس و سربازان جنی و انسیش. بسم الله الرحمن الدیان. مبحثی که خدمتتون هستیم ادامه کرسی نظامسازی در انقلاب اسلامی است. این جلسه قصد دارم راجع به جدول تصمیم سازی خدمتتون مطالبی رو عرض کنم. برای فهم درست و نزدیک به کامل از هر پدیده‌ای ما باید اون پدیده رو خوب بشناسیم. حداقل باید به 6 سوال جواب درست بدیم. مباحث تصمیم سازی خیلی پیچیده است. ما فرصت زیادی نداریم. ما یا باید چرخ رو دوباره اختراع بکنیم یا از چرخی که اختراع شده استفاده بکنیم و از یک ماشین سطح بالاتر بسازیم. برنامه‌نویسا چند تا زبان دارن. زبان اسمبلی، زبان سطح پایین، زبان سطح ماشین هستش. یک برنامه‌نویس زبان سطح بالا مثلا سی پلاس، فورترن، مثلا جوملا، مثل وردپرس و سایر ابزارهای برنامه‌نویسی سطح بالا. خب یه برنامه‌نویس نمیاد تمام زبان اسمبلی رو از نو اختراع بکنه، بلکه رو میراثی که روی زبانهای گذشته انجام شده و کاری که انجام شده میاد و برنامه جدید خودش رو می‌نویسه. ما یا باید از صفر شروع بکنیم یا باید از میراث گذشتگان استفاده بکنیم. یکی از مهمترین میراث گذشتگان در حوزه نظام سازی جدول تصمیم سازی است. 6 سوال اصلی در این جدول وجود داره که در مورد تمام تصمیماتی که میگیریم باید قادر باشیم به این 6 سوال جواب مناسب و درخوری بدیم. چیستی یک پدیده، چرایی یک پدیده، چگونگی یک پدیده، چگاه اون پدیده انجام شود، چه مکانی اون پدیده انجام شود و توسط چه کسی آن انجام شود. 6 سوال. شاید سوالهای دیگه‌ای هم باشد، می توانیم آنها را ذیل اینها تعریف کنیم یا اگر لازم بود سرفصل جدا براش تهیه می‌کنیم، اما حداقل ضروری ترین سوالها ایناست. خیلی باید روی این جدول فکر بکنید و مدام جلوی چشمتون باشه تا قالب ذهنیتون بشه. شما وقتی که میخواید راجع به یک پدیده‌ای اظهار نظر کنید، از شما نظرخواهی میکنن و شما میخواید از خودتون یک راه حلی رو بروز بدید، این جدول باید جلوی چشمتون باشه و از ابعاد مختلف بخواید اون رو بررسی بکنید. خب جدول 3 وجهی نظریه پردازان، سیستم سازان و مدیران که خاطرتون هست، این دوتا رو کنار هم دیگه بگذارید. پاسخ به سوال چرایی و چیستی یک پدیده در حوزه نظریه پردازان قرار میگیرد. یعنی چی؟ ما مثالاشو میزنم، شما فقط در همین حد بدونید که پاسخ سوال 1 و پاسخ سوال 2 رو اندیشمند، نظامساز، عالم، دانشمند اون حوزه خاص باید تولید کنه و اکثرا تولید شده. و چون موضوع کرسی ما بحث نظامسازی هستش، انرژیمون رو و توانمون رو نمیخوایم در حوزه نظریه پردازی خرج کنیم. ما انقدر وقت و زمان و انرژی نداریم که در همه حوزه ها بخوایم ورود داشته باشیم و همه حوزه ها رو بخوایم مسلط بشیم در اون. افرادی هستن که با موهای سفید و روزی مثلا 20 ساعت 18 ساعت مطالعه از ابعاد مختلف موضوعات رو بررسی میکنن و در نهایت یک جرعه، یک جمله، یک شابلون، یک جدول، یک فرمول ازشون متصاعد میشه. ما با اون سر و کار داریم، به زحماتی که اونها میکشند احترام میگذاریم و از اون استفاده میکنیم. نظامساز باید بدونه که دعوا سر چیه. همین حد بدونه کفایت میکنه. مثال میزنم براتون. مثلا در حوزه اقتصاد، مکاتب شاخصی که وجود داره و دعوایی که بین اقتصاددانها وجود داره 2-3 تا مکتب، 3 تا مکتب بیشتر نیست. مکتب انگلیسی‌ها
مربوط به کینز یا کینزیان ها هستش که قائل هستن که اقتصاد باید دستوری اداره بشه، حکومتی اداره بشه و بسته باشه به قول معروف. مکتب شیکاگو یا فریدمنی ها که قائل به این هستند اقتصاد باید رها باشه و اصل داروینیستی بقای اقوا، یعنی بقای قوی‌تر در اون حاکم هستش. مهمترین دکترینشون هم شوک دکترین هستش که در کشورهای مختلف اون رو تست کردن و هر جا که ورود پیدا کردن اونجا رو به تباهی کشوندن و اون اقتصاد رو خراب کردن. این دو طیفی که وجود داره در حوزه اقتصاد در تمدن غربی که حالا همه اقتصاددانهای ما در حد دکترا در حتی دانشگاه حکومتی جمهوری اسلامی دانشگاه امام صادق باید این دوتا نظریه رو تا ته بخونن. و نظریه سومی که دانشمندان نظریه پردازان انقلاب اسلامی اون رو ارائه دادن تحت عنوان کلی اقتصاد یا دکترین بیع که حالا مباحث مفصلی داره. به جای خودش اگه فرصت کردیم به اون میپردازیم، اگر نه ارجاعتون میدم به مباحث کلبه کرامت. گزاره‌های تطبیقی و گزاره‌های مرتبط با اون رو شما میتونید از اونجا استخراج بکنید. تفاوت بین این سه مکتب اقتصادی، سه مکتب مالی و معیشتی رو شما میتونید اونجا درک بکنید. علی ای حال ما به عنوان نظامساز 3 تا حوزه تصمیم گیری داریم. نظریه پردازان در 3 حوزه نظریاتی رو ارائه دادن و در پیشخوان فروشگاهاشون گذاشتن. ما به عنوان نظامساز، به عنوان مشتری اونها ورود میکنیم و یکی از اونها رو انتخاب میکنیم. باید به این درک برسیم که حرف اصلیشون چیه، جنسی که میخوایم بخریم کلیاتش چی هستش. حالا در جزئیاتش سر در نیاوردیم مهم نیست، اصلا مهم نیست، اما کلیاتش خیلی برامون مهمه. اگر قادر نباشیم به این فهم برسیم ادامه مسیر هم به مشکل میخوریم. پس معلوم شد حوزه چیستی و چرایی مربوط به نظریه سازان هستش، ایدئولوژی هستش. حوزه چگونگی مربوط به حوزه نظام سازان هست، مربوط به ما هست. ما میخوایم چگونه این نظریه‌ای که وجود داره رو در اجتماع جاری کنیم، مربوط به نظام سازه. 3 تا سوال باقی میمونه: چگاه، چه مکان و توسط چه کسی. این 3 تا عموماً به حوزه مدیران برمیگرده. یعنی بعد از اینکه نظریه پرداز نظریه رو استخراج کرد، نظامساز طرح کلی و ساختار کلی رو چید، حالا مدیران تصمیم گیر این باکس های خالی و این جایگاه ها رو باید پر کنند با افراد مناسب. توسط چه کسی؟ با پاسخ دادن به این سوال افراد مناسب رو پیدا می کنند. چگاه، چه زمانی این اتفاق بیفته و در چه مکانی باشه. مثال میزنم، مثلا سازمان بنادر و کشتیرانی، سازمان امور دریایی، سازمانهایی که به دریا و آب سر و کار داره. در پاسخ به سوال چه مکان به نظر شما کدام درست‌تر است؟ ما این سازمان رو در تهران مثلا جنب میدان ونک این رو احداث بکنیم، مقر ستاد اصلی این سازمان رو، یا در یکی از شهرهای جنوبی و بندری ایران مثلا بندرعباس. پاسخ به سوال چه مکان اینجاست. نظامساز باید گزینه‌های مورد نظر رو جلوی تصمیم گیر قرار بده و سبک سنگین و اختلاف ویژگی‌های این دوتا رو برای اون بشماره. تصمیم گیر به راحتی بتواند گزینه درست رو انتخاب بکنه. مثال میزنم در مورد چه زمان، مثلا ترافیک هوایی روزها باشه فقط، شبها باشه، یا 24 ساعته باشه. مگر می شود آسمان کشور رو رها ول کرد؟ نمیشه. پس
بین سه تا گزینه‌ای که وجود داره سبک سنگین میکنیم، گزاره‌های هر کدوم رو میچینیم و تصمیم گیر به راحتی میتواند انتخاب بکند که گزینه 24 ساعته شیفتی گزینه مناسبی است. پاسخ به سوال چه زمانی مشخص میشه. سوال چه کسی این سازمان را اداره کند؟ مثلا سازمان بنادر و کشتیرانی. آیا یک پزشک بالا سر اون سازمان بگذاریم؟ یک مهندس نفت بالا سر اون بگذاریم؟ یک دکترای دامپزشکی بالا سر اون بگذاریم یا نه؟ یک کارگری که سواد نداره، 40 سال کارش این بوده، از صفر وضعیت شروع کرده و درجات بالای و کار رو میشناسه، درجات مدیریتی رو و هنر مدیریت کردن رو بلده، شرکا و رقبا رو میشناسه، قدرت تعامل با مشاغل دریایی رو بلده، اما مدرک دکترا نداره. شما به عنوان تصمیم ساز و نظام ساز این گزینه رو باید ویژگی‌هاش رو مشخص بکنید و در پیشخوانتون قرار بدید تا تصمیم گیر از بین این چند تا گزینه صحیح رو بتونه تشخیص بده. اگر تصمیم گیر مدیر، مثلا رئیس جمهور یا وزیر فلان، وزیر راه و شهرسازی بتواند این شناخت رو پیدا بکنه از گزینه‌های موجود، به راحتی میتواند تصمیم درست رو بگیرد. اما ساخت تصمیم درست به نظام ساز بستگی دارد. مباحث مربوط به چیستی و چرایی یک پدیده، یک تصمیم خیلی پیچیده است. نظام ساز هر چقدرم که تلاش میکنه خلاصش بکنه باز وقت زیادی ازش میگیره، ولی چاره‌ای نیست، باید وقت گذاشت و این حوزه رو خوب شناخت. مشخصا ما در حوزه نظام داریم صحبت میکنیم و محور مباحثمون هستش. ما چند جلسه باید در این حوزه تعمق کنیم، تأمل داشته باشیم و چیستی نظام رو در ابعاد دیگه و از زوایای دیگر بررسی کنیم، بشناسیم. اجزاء نظام چه چیزهایی هستند؟ روابط بین اجزاء در نظام چه چیزهایی هستش؟ نظام در قرآن چه ویژگی هایی دارد؟ در کلام معصوم چه ویژگی هایی دارد و در کجاها به کار برده شده است؟ در تمدن غرب در چه جاهایی از نظام و نظام سازی یاد شده است؟ جداول مربوط کدوم ها هستش؟ انواع نظامات رو بشناسیم. نظام های سایبرنتیکی چی هستش؟ نظام های بیولوژیک چی هستش؟ چرخه ها در نظام چی هستش؟ و اینها همه مباحث چیستی نظام هستش که ما به عنوان نظام ساز حداقل به این حوزه باید مشرف باشیم. در مورد چرایی نظام زیاد بیشتر از این ورود نمی کنم. خب سخنان دو نفر اول انقلاب اسلامی رو در مورد نظام و ضرورت اون بررسی کردیم. حفظ نظام اوجب واجبات است. از نماز و روزه و حج و زکات واجبتر است از حفظ جان یک نفر، ولو امام زمان باشد واجبتر است. تمام. هیچ سخنی بعد از این کمال اهمیت این موضوع رو نشان نمی دهد. چرایی پرداختن به موضوع نظام و نظام سازی به همین کفایت میکنیم. از اینجا به بعد انرژیمون رو میگذاریم در پاسخ دادن به بقیه سوالها. یه نکته کوچولو هم میگم، این رو یه گوشه ذهنتون نگه دارید تا به وقتش. این 6 مرحله و 6 سوالی که خدمتتون عرض کردم از یک مرحله‌ای به بعد ممحض میشه و جمع میشه در یک نفر. همینجا استوب، نگه دارید، به وقتش توضیح میدم. علالحساب شما این وظایف رو تفکیک شده قائل باشید بهش. حوزه نظریه پردازان رو حوزه مستقلی بدونید، حوزه نظام سازی که حوزه ما هستش و حوزه مدیران و افراد اجرایی که حالا اکثریت جامعه و اکثریت بدنی حکومت رو شامل میشه. فعلا
این سه حوزه رو تو ذهنتون داشته باشید، ولی گوشه ذهنتون، اون ته ذهنتون، این نکته ظریفی هم که بهتون گفتم داشته باشید تا به وقتش انشالله رمزگشایی بشه. خب جمع‌بندی کنم. این جلسه راجع به جدول تصمیم سازی و شابلون فهم یک نظامساز صحبت کردیم، پاسخ به این 6 سوال اصلی که مدام باید جلوی چشممون باشه. اگر میتونید تصویر رنگی این عکس رو بگیرید و در اتاق و محل کارتون قرار بدید تا مدام عادت بکنه چشمتون بهش و اون دستگاه ذهنیتون ساخته بشه، اجزایش، مراحل و پیوندهاش برقرار بشه. گفتیم که حوزه فلاسفه، حوزه حکیمان، حوزه نظریه پردازان، ایدئولوگ ها به چیستی یک پدیده پاسخ میدند، به چرایی اون پدیده پاسخ میدن. ما زیاد ورود نمی کنیم توی این بحث، انرژی و وقتمون رو میگذاریم در حوزه تخصصی خودمون. حوزه مدیران تجربه اجرایی و کار عملیاتی دارن، پاسخ به 3 سوال آخر رو بر عهده دارند: چه مکانی، چه زمانی و توسط چه کسی. و حوزه چگونگی اون پدیده که حوزه تخصصی ما هستش. باید پیوند برقرار کنیم بین اساره مطلب ایدئولوگ ها، نظریه پردازان و قدرت اجرایی مدیران و این دوتا رو به همدیگه پیوند بدیم تا این پاسخ به چگونگی در بیاد. البته لازم به توضیح نیست که این باید مدام به روز بشه، مدام ورژن جدید بخوره، اصلاحات روش بخوره و کامل و کاملتر بشه. انشاءالله جلسات آینده مباحثی که از چیستی نظام عرض شد خدمتتون به ابعاد دیگرش پرداخته خواهد شد و به همین نسبت و روال جلو میریم، بلکه قدم کوچک برای تحول در نظامسازی انقلاب اسلامی بتوانیم برداریم. امیدوارم این عمل کوچک رو خداوند برای ما به عنوان یک عمل حسنه در نامه اعمالمون ثبت کنه و توفیق به کار بردن اون رو هم به ما عطا کنه. خدایا ما را از شاکرین نعماتت قرار بده. در امان خدا.